روزهای شاد و بی آسیبمان بود. یک درخت سیبمان بود. زیر بال شاخهایش جایگاه خوابمان بود. نانمان بود، آبمان بود. مادرم در جاده می گشت، خوشقد و آزاده می گشت. از ته رویمال گردی میله را سر داده می گشت. یک درختی توتمان بود، مایه‌داری بودمان بود. دانمان بود با همه بیدانگی، شیرینیش سرمایه‌داری قوتمان بود. توت می خشکاند، مادر بهر کرمک برگ می چید. جان ما هم برگی لرزان بود، جان ما را از دهان مرگ می چید. کولی پرگندمی هم داشتیم، رنگ و روی مردمی هم داشتیم. نان روی خانمان بود، خونمان بود، جانمان بود. مادرم چنگاله می کرد، کی ضعیفی نالی می کرد، تا که ما باشیم همبال زمانه، با زمان همبالی می کرد. چشمه بالای ده بود، گوی یا مولای ده بود. پرسخاتر از همه دریای عالم، دولت و دنیای ده بود. مادرم زان چشمه می آورد آب، روی ما را هر سحر می شست. گویی با نور صباحی بهر فردای بشر می شست. مادرم، ای مادری پاکیزه جان، دیگر چی گویم؟ تا کنون زان آب چشمه تازه رویم، تازه رو در پیش تو، در پیش فردا، تازه رو یا تازه دل در پیش دنیا. هرگهی بر زادگاهم ره بگیرم، در سری خاک تو می خواهم بمیرم. مادرم، ای مادری دنیا ندیده، هرگهی بر زادگاهم ره بگیرم، در سری خاک تو می خواهم بمیرم. مادرم، ای مادری دنیا ندیده.